در واقع در برگیرنده تجربه یک طراحیه که حدود شاید 30 سال توی فضای طراحی آمریکا کار کرده، توی کنفرانس‌های مختلف شرکت کرده و بر اساس نیاز طراحا تونسته به این مسئله برسه که الان ما احتیاج داریم که راجع به مسئله‌ای صحبت بکنیم که معمولا توی دانشگاه‌ها درس داده نمیشه و دیزاینرها ازش بی اطلاعن، باهاش سر و کار دارن ولی اصولش رو نمیدونن. این کتاب اومده یه واژه‌ای رو به عنوان واژه معادل برای دیزاین بریف در نظر گرفته به عنوان تفهیم‌نامه طراحی که یه قسمتی از کتاب شرح داده که چرا این واژه رو انتخاب کرده و حالا دلایلی براش داشته که هم میتونیم باش موافق باشیم هم مخالف. ولی خب توی این سال‌هایی که من بعد از خوندن این کتاب توی محیط‌های طراحی گذروندم، بیشتر به عنوان همون دیزاین بریف از این مقوله اسم بردن و خیلی تفهیم‌نامه طراحی رو نشنیدن. لطفاً وقتی من هستم لااقل جلوی من از لغت خارجی استفاده نکن، فقط مادری. این کتاب به درد همه طراحا میخوره توی همه سطوح، ولی خب کسایی که توی سطح لید یا توی سطح سنیور هستن میتونن بیشتر ازش بهره ببرن، چون توی جلساتی که استیک‌هولدرها داره میتونه کمکشون بکنه تا بدونن به چه مسائلی باید بپردازن و چطوری مسائل رو جمع‌بندی بکنن.